ای خداوند بزرگ، به خاطر این بینای نو ساخت این گوسفند را قربانی میکنیم تا خانه ها به سودا روند. خدایا خداوندا در شهر ما بناهای بلند آشانه را زیادتر گردان. آمین. خداوندا قدرت هر خانه را از 10 سامانی پایانتر گردان تا بینوایان کم بزاعتان صاحب خانه گردند. آمین. خدایا خداوندا این قربانی ما را به درگاه خانه گردان. گوسفند رو داره. گوسفند رفت. ایستا آی تو کجا میروی؟ تو قربانی هستی؟ یا تو استغفر یا الله. صبر کن میگویم. من کجا؟ حاضر. ака чикор мекунед? находар битон одамро гур куна. ахалан як чуқри канда дарами чуқри мара партоe. ака ба ҳоли ман раҳм кунед. این خربچه‌های کیه؟ وای شکر تو برا آوردی بدام افتادی ها؟ ака май қандомар дигар бестом. то мард бошу зинда бош. ман рафтум. حاضر من تو را میکشم. ترانه чӣ гап бошад? нашудам ки аст. ایستا نگوریز. تو قربانی هستی. به اینجا بیا. سرت را میبرم. حالا ایستا. ин чӣ гап аст? ҳамаи девонаҳо ҳаминҷоанд. ба куҷо омадан? ایستا نگوریز. میکشم تو را. پلیس از کجا پیدا شد؟ میگریزیم. خدایا чӣ гап аст? ҳамаи девонаҳо якҷоянд. домулои девона ҳамроҳи канони девона маро мекушанд ҳардуяшон. ایستا میکشم تو را. وای به کجا رفت؟ میکشم. کجا شدی گوسفند؟ کجا شدی؟ من تو را باید قربانی کنم. کجا شدی؟ سردارم آدم های سخرات میگریزن. مان آدم های سخرات را کرتکله در کجاست؟ حالا کرتکلت میگویده دومانه رفتم. سردارم هر چی که میخواید نمیخواید التماس به من گوید. کرتکلت گفتن شما راستیگه به جانم زد. از پشت شما شده به سله تکلیف خانه دوشایی کردن نتوانستم. بروتا تای سر دومانه دت هم دف شو تکلیف خانه دار شویتم. یا بدرا комиссар унал шуморо сардори амният даъват дорад. چی؟ سردارم اگر؟ سرداری امنیت؟ عصبی است؟ تمام تو رو چرا رو دیدن میخواسته است؟ میدونی چی میگه سردارم؟ لونت اجازت بده برای پای توش بشوه. تو چرا اینجا نشسته ای؟ استراحت دارم. بیرون مرا. مرحمت سردارم. یا خدایا، من این دختر رو دیگر از کجا پیدا میکنم؟ این چه خیلی زندگی هستم؟ به صاحبم یتیمم. خدایا توبه، من کی هستم؟ از کجا هستم؟ به خدا گوسفند را از دست دادیم. نیت صاحب ساختمان خالص نبود. از همین سبب همین خیر شد گوسفند گریخت. این همان امام زیر ماشین ماندگی نیست مگر؟ کجا میرود در این وقت؟ من اردم. تمام شدم. تمام. پای هم در من شد. نمازم را هم نخواندم. جماعت مرا انتظار است. در این ساعت ماشین باید با آدم پیاده‌گرد یاری. دامولا بیایید، دامولا شما را میبرم. بیایید. خدا از تو راضی باشد برادر. رفتیم. سلام. شما چی شد؟ دامولا شینید، شما را برم. بیایید برم. نزدیک نشو. دامولا یاری رسانید. من تو را میکشم. به من نزدیک نشو. آخر شین برم شما. به من نزدیک نشو. به من نزدیک نشو. به خدا سرت را میگیرم. دف شو. زامبی نزدیک نشو. به تو بگویم. نه کمک کنم گفتم. چخیل گرد میزنی؟ دعایی بد تو بر این آدم رو میزیبد مگر؟ خدایا توبه.
رحمت تو گفته ایست آدمگی به من نزدیک نشو. نفشم زومبی، نفشم نزدیک نبیا با من. نزدیک نبیا بگویم، نزدیک نشو، نزدیک نشو. خدایا آشنا تو دایم همین مرد رو میزنی. ای بس دامالا ایسته نروی. من با کمکی تو محتاج نیستم. نفشم از نظرم من تو رو بکشم با همین. میگویم که از پسی کالتکلاس میگردی. این چی گپ است؟ یک سال شده از پسی مرده ها میگردید. مردم برای تو خواتیر شدن نفهمی؟ بار دیگر این کارها را اگر تکرار کنی من تو را از کار دفع میکنم. اما سردارم گپم را شنیدی. بیرون برا. ای تو از سردارم اطاعت. یاری دیهد نمید اینجا دوزده. چی گپ است؟ چی؟ صدا است که من میشنوم. به خدا از عقل بیگانه شده ایستادم. دیشب چی شد؟ به یاد ندارم. به خدا یاد ندارم. ماشین رو گرفتم، با کلوب رفتم، با دخترها شادی کردیم. بعد وای مرد آمد، جنجال کردیم. برو یک کلا گرفتم، بازار تشکیل کردیم. بعدا پلیس ها آمدن، گریختم، به خانه آمدم. اون طرفش رو نمیدانم. یا خدایا راحت باش، هیچ گپ نشده است. این چی است؟ این رسم را من اینجا موندم؟ خدایا توبه. اندام خنک را بین. حیف به تو، شکل را بین. یاری دیهد دوزدن را داریم. چی گپ است؟ نبوده است. در حقیقت فریاد است. اینجا بیا دوزی نامکان. استاد دارید آنها را. زنید. چی گپ است؟ خودت چی گپ؟ شما که هستید که در جای من بوده دزدی میکنید؟ جنابی احمد پسرم چرا گذاشتی گریخته روند؟ من پلیس را زنگ زدنی بودم آخی. خاله جان لازم نیست به پلیس خبر دادن. من کردم. ای پسرم جنابی احمد پسرم شما حضور دشنام دادید. چی شد به شما؟ خوب هستید؟ من خوبم او. خاله جان احمد کی است؟ شما چی ها میگویید؟ پسرم به تو میگویم جنابی احمد. جنابی احمد؟ احمد کی است؟ شما مرا میگویید؟ بله تو رو میگویم. خدایا توبه چی شد به تو آخر میگویم پسرم؟ خاله جان ولی من احمد نیستم. احمد کیست؟ کی رو میگویید؟ من احمد نیستم. خدایا خنک شده است. درآیید خنک نخورید باز. مینش خاله جان شب بخیر. خاله جان خاله جان دیوانه است مگر؟ مرا به کسی مانند کرده است. احمد گفته ایستاده است. احمق را ببین پایم رو گزید. ساز گزیده است. به خدا به خانه خالی آمدید گفته. اینجا پوری دیوانه بوده است. خدای توبه رفته خواب کنم. دیر کردیم چی؟ کسی پایم رو گزیده است. کی گزید؟ من چرا در خاطر ندارم؟ من چرا به خاطر نمیارم؟ مگر من دیوانه هستم؟ خدای توبه. خانم میجگان رو پرسم. پایم رو تو گزیدی گویم. او از کجا داده؟ شاید او گزیده باشه. یا خدایا چی گپ است حیرانم. هیچ چیز رو در خاطر ندارم. دیوانه میشوم. به خدا دیوانه میشوم. اوف.
صبحتون بخیر خاله خسته نباشید مادامی که شما مرا شما خانمی نالان خاله جان میگویی من هم شما را جناب احمد شمشک گویم میشود پسرم؟ البته می شود یگان جایی عجایبی نداره یعنی شما جنابی احمد شمشک هستید همین خیلی؟ بله چی گپ خودش باید چیزی دیگری باشد مگر خیر خاله جان من به مکتب دیر میمونم باید روم خیر یا خدا سبحان الله سبحان الله نیستا لعنت به تو یک قدم در همینجا فیران میشوی یا خدای توبه جنابان یک دست زده همین ماشین را تله دهیم کنی بیایید جنابان یا خدایا با کجا میدوید مثل که شیطان را دیده گریختم چیزی نگفتیم یاری رسانید نمیشود اوف در بیستر شدیم یه راهگر شما پیشتر این خیلی کارها نمیکرده چی نمیکردم؟ استاد احمدی که من میشناختم سری وقت به مکتب میآمد اما امسال با درس ها دیر میآید شد جناب مدیر اینجا مرا مثل کودکا سرزنش نکنید دیر کردم سلامتی هم خوب نیست نه با تو چیز شده است میفهمم دیروز در نزد طلبه هایت آبروی مرا روی راست رزاندی به آبرویم کردی تمام دیروز با تو چیزی نگفتم اما حاضر با اعتبارات میرسانم یک باری دیگر اگر به دست دیر بیایید کارم را در حقتان میکنم لطفاً با دقت باشید استاد اگر این کارهایتان باز تکرار شود آمین اترخان احتیاط که بچه درس خوب جناب احمد جان چی شد؟ چیزی نیست دیر ماندم سرزنشم کرد خودش را کی میگیره مادامی که دیر ماندی بخشش میپرسیدی اما جناب احمد به خدا که تو رو از کار پیش کنند خدا میداند که چی میشود دیگر شرطنامه فایده نمی کند چی کار میکند به خدا سیر شدم از این کارها کدام روزی میکفم و در جاغش یک مشت میزنم اما جناب احمد چی ها میگوید به خود آید کمی لطفاً با دیرکتر باید رابطه خوب داشته باشی با دقت باش از کارت میمونی شد پروا نکنید حل میکنیم خدا که رومانتیکی تیار کردم نکی شاگردای معلمه بانو چی خیلی ساز هستن؟ خوب اما خوب است برای معلمه تان یک خدا که رومانتیکی زور تیار کردم اکا این چیست؟ خدا که پر از عشق و محبت تمامی خیلی که باشد همیشه البته توقریه حاضر بچه ها گوش کنه معلمه خوشروچهتون از کو یک مکتوبی عاشقانه با انگلیسی نوشته برده با خدا دادن در کار رومانتیکی فکرم چی خیلی عجوی زورای بهترین آفرین یعنی از ما چی میخواید اکا؟ اگر شما گویید که انگلیسی رو نمیدونیم من رفته باز یکم کس دیگر رو میابم مینویسم برادران خیزید میرویم
ای سگرچو باور کنه شیروی نری همین دانشگاه شمویه برای همتون یک هفته خودکی به پول میدیم. اکا لازم نبود خیر. بیاین ایپای کار میشه. بیا نویسیم اکا. حاضر. چی می نویسیم اکا؟ هر چی که از دلم برآمد. عشق معلمتون شاعرم کدای. همین خیر. بله. در عشق بانو شوکت زد بزانو. فرق کردم میتونه چقدر رمانتیکی شاعرانه نویسیم اکا که وقت کم مونده است. بله. from نه این نیست تنها from چخیل حرفی نیست؟ نیست کنی تلفظ کن؟ from فرام ای را فهمیدین؟ اخیر اکا این زبان نیست که نوشته را همون خیلی خوانی اکا این زبان نیست که خیلی بخوانی و خیلی بنویسی یک کاغذ حیف کردین فرام باز نویسیم فرام from ها شوکت در انگلیسی شوکت اول می آمده با شوکت تمام تو اکا این خیلی نه تا یعنی تو با او می نویسیم تو تا ای بچه مسخرم کردیستی تو میگویی با تا بنویس میگی گفتم که نویس چی نویسم؟ تا در انگلیسی بیل میگفتن و توت می نوشتن تا دومش بانو به هستین آنو ایها اکا چرا خودت رو با انگلیسی غم میدی؟ خودت رو بسیار عذاب نده تاجیکی نویس. زبان انگلیسی هم زبان نغز است. نه همه خیلی انا چیز ویت یعنی در اینجا با دو و نوشته می شود میدونم ده بیلیون خودم میدونم هی اکا در آخر بچه حرفو را چی قجیقی لختیستی نه ویت گفتین ویت نوشتم حرفی هیچی در کاره دیجا یعنی همین خیل ویت لو رو میدونم اولین جمله که آموختیم I love you بوده لو می نویسن و ترجمهش بینیه گوشه کنی بینم تغریه بسیار زیبا با این دل ارتق رو هم به دست آورده میتونی تشکر این برای بانو جان است اکای شوکت یک رسم دلکش بسیار عاشقانه می شود اکا دل مهم است بگذار همین طور نه معنای دوست داشتن رو دارد بگذار از راستی بکشم گذار اکا بس است من آدم کلانم طلبه نیستم که باز مزه معلومات رو نگریزه حتما گذار اکا رومانتیکی می شود مایلش سخن شما را به زمین نمیگذارم کنی بینم چه خیلی شده در بینش یه نیزه کشه بسیار زیبا شد میگم شوکت جمعی بانو برابری لوی نویسم 3 سال توقیدی نمیگیرم سوپر بله اکنون نوبت شما رسید از ما؟ از شما این خودک رو به معلمه جانتون برید ایها بیا این رو ما نبریم اکا ای صغیر رو یک هفته خودکی به پول میخنه همین را فکر نمیکنه تمام اکا کارتون رو حل میکنیم بله البته اینجا همه چیز برای اکا شوکت است برای معلمه بانو برای عشق بیزن اکا بچه جین دارین چی دارین جیناتون بیدار شد چی گپه اینجا بیزن اکا خرز خرگل احکیمان یال دومش میریزن هدید هر سید برای شوکت برای بانو یک از برای همه هر ما برای اکا شوکت یک هفته خودکی به پول فراموش نکنه پس کار شد قلبیت همون برای جنوبان این جوان از معلمه پرتکبر را عاشق شده است همون خودک سخ سلامه به معلمه بانو را ببره بعد خودکی به پول خوب میبینه خودکی به نام گفته بودی ها بیا را جو بجو کنیم اینه یک ثانیه آمده اما احمد جون دیگر این خیل رفتار نکن زنگی ساعت رو گذار در وقتش خیز تو دویم در وقتش میخیستی با تو چی شد که دیر میخیزی از خواب معلمه درای ممکن معلمه بانو اکای شوکتی آشخانه برای شما این خودک رو فرستاد خودک با محبت 2 قبطه from شوکت
писарам ин чист ҳа ин чист муаллима инро шавкат равон кард. аз наздам бар инро асабамро вайрон накун гир чӣ шуд бахайр аст кани инҷо бе бифармоед устод. хайр нону равған ҳайф нашавад. писарам ту инро ба шавкат бурда бигӯ дар дарунаш каме панир андозад. боз чой гирифта биёред. албатта устод. давид яъне нону равған ҳайф нашавад гуфтам. ин дарса мегузарам магар таб намефурад дигар маро ба худо монда шудам. ана инро бибин. ин чист? калидро дуздам дарро маҳкам мекунам. устод намеояд магар гарм шуд гарм. ту чӣ кор кардӣ? чаро калидро партофтӣ? гуноҳро ба дӯши худ гирем гаранг. ман рафтам ба куҷо меравӣ? куҷо рафтанамро аз ту пурсам? дар маҳкам аст? девона кушода натавонистӣ? беҳунар. охир дар маҳкам аст чикор кунам? як тараф исмет кушоям. ай дастам дард карду. чӣ гап шуд? бефоида ҷон меканам. чаро ин дар маҳкам аст? нигоҳ кун чӣ хел мекушоям. устод чӣ гап аст? чӣ шудааст духтарам? дарро кушоед. устод даро касе маҳкам кардааст. чӣ хел маҳкам? кӣ маҳкам кард? устод мо чӣ кор мекунем дар маҳкам аст? аз куҷо донам духтарам? кадом беақл ин дарро маҳкам кардааст намефаҳмам. худоё тавба. устод моро наҷот диҳед. зуд ором шавед. истед дарро мекушоям. аз ин дарс ҳам халос шудем. нохуб шуд бубин устод аҳмад омадааст дар пушти дар аст. чӣ хел нохуб чӣ хел одам ҷонатро аз дарс халос кард. ту чиҳо мегӯӣ устод дарси хуб медиҳад ку ба мо? пештар буд ин ҳозир дигар хел шудааст. пулутреза мегурезем. не сафсата нагӯ намешавад. намебинӣ дар маҳкама беақли ту ҳозир аз мактаб ҳардуямонро пеш мекунам. ту духтараки метарсӣ. устод зудтар даро шуд ором бошед. устод зудтар хоҳиш мекунам устод кушоед шуд даро. духтарам ором бошед. ё худоё. як чиз пурсам мумкин аст? ҳоло ҳам дар берун дар вақти дарс чӣ кор мекунед? чаро шумо ба сим намедароед? ҳам ба мактаб дер меоед ҳам ба сим дер медароед. не устод дар маҳкам аст. дарро кушоед дароем. мисли ки ман намехоҳам. чӣ хел маҳкам аст? кани як тарафиш ман бинам. дар ҳақиқат маҳкам буда. хубтараш избочиро ҷеғ занед. бачаам устои донишгоҳа бира фарёд кун. чаро ин дар маҳкам астам? бача бо оташбозӣ накун. бо иҷозати ту оташ мезанам. беақлӣ накун ҳардуямонро месӯзонӣ. устод аз барои худо ин корро накун. оташро хомӯш кун. беақлӣ накун. метарсӣ бо онҳоро худои тавба. бародар ту чӣ нигоҳ дорӣ? инҷо чизе нест ба пешат нигоҳ кун. бо стипендиятро набурам. зуд бош тез кун. устод зудтар даро кушоед. ку избочиро дара тез уй кун. о ин қадар калиди бисёр дорад. як то бисанҷ. дар болояш навиштагӣ нест кадомаш аз куҷост. 100 бор гуфтам дар болои калидто нишона монд. ин вақти зиёдро мегирад. ман бояд ба боғча равам. дарро кушоед садоям кунед меоям. гапзании одамро бинед.
استاد احمد با کجا میروی؟ بابا تیز جونای به خدا پشیمان میشه. نگذاشتی 2 دقیقه بازی کنیم راحت کنیم. خاموش کن خاموش کن. ترسان چند خاموش کردم. چیکار میکنی؟ میبینی انا با تو شیطان چه. آفرین سوپر. باوری دارم که به خدا از پشت تو اخیر ما را از مکتب پیش میکنه. چیزی نمیشود. خدایا توبه، کدام دیوانه در را محکم کرده باشد. قلب این هم خوش درسدهی نداشته. بابا چیکار کردسته؟ یک درک شدن. همش رو سنجیدم محترم دیرکتور، کلیدی در نیست. انا می کلید درست بسن. توگریه. درگیری آتش این دو در جوره بارویه. سوختار شده. گیر خاموش کن آتش را بیست تو جونای این کارو نکنی همه آتش نگیرد و تو در نگیرد. برگیریش آرام باشه. شما آتش میدهه. زود باش رفته به خدمات آتش نشانی زنگ بزن. سوختار سرزن و بیرون برای زود باشه برای زود باشه برای باز چی گفت شد؟ یا خدایا با حالم گذارید کمی دم گیرم. چی گفت شد؟ استاد سیم پیش شما آتش گیرید. زود باشه به خدمات آتش نشانی زنگ زنید. زود باشه. خدای نجاتی هدیالی بیاد خواهش میکنم خطر صبر کنید شما رو نجات میدهید. در رو نکشودید خود. در داخل سوختار سرزده باشد محکم است. استاد خواهش میکنم اون از اینجا برارید. استاد خواهش میکنم. صبر کنید بچه ها. بچه ها آروم باشید. صبر کنید بچه ها. صبر کنید شما رو نجات بدید. استاد من دیگر نمیتوانم. خودم خاموش کنم. کدام سوختار خاموش کن ها می آیند. کودک ها می سوزند. جنابی احمد و کجاست؟ استاد ما رو نجات ده. بچه ها آروم باشید. استاد احمد میآید شما رو نجات میدهد. استاد احمد به خدمات آتش نشانی زنگ زده. زنگ زدیم رفیق دیرکتور در راه آمده ایستادند. آروم باشید بچه ها. دخترم ایستید. آرام شوید. دخترم از سرت نور کفک رو گرفتم و بنده. از پایم پرتاب. بیرون زود همه بیرون زود آران را برآمدیم. خوب هستی؟ استاد احمد از کجاست؟ با تو چی شد؟ بیا بچه ها سنن کجاست؟ احمد از کجاست؟ هنوز در داخل سیم یکم کسی دیگر نمانده است. سنن کجاست؟
چنان بوده اوه استاد احمد احمد جان احمد جان احمد جانی من تو خوب هستی؟ شد خوبم سلامت هستی؟ خوبم شد جانم خوب هستی؟ ها؟ همش گذشت همه رود استراحت کند بفرما آب آرام شوید گذارید انا آب و من هم آب دهید آب شرف رو بینه از فرصت استفاده بوده دختر رو از خود میکند. ای دختر آنها را بین باورم نمی آید. تو چی ها میگویی؟ از مرد نجات یافتیم تو باشی چی ها میگویی؟ خوبی سنا؟ خوبم همش گذشت عزیزم. بیا با آب دهم. اینها رو بین تو ها؟ کمتر پیش از کاری کرده تو میمردیم. شکر خدا که به ایران هیچ چیز نشد. این خیلی نگو وجدانم ناراحت میشود دیگر این خیلی کار نمیکنم. کتاب های مکتب را گرفته دست الو سلام بتول من ملیس از سمی گرفتم رقم هایت رو چیز با تو یک گپی مهم دارم. چی گپ بوده است؟ این رو با تلفن گفتن نمیتوانم. اگر وقت داشته باشی این بگاه در لب ساحل و میخوریم. باز در برم یک نفر رو میارم. یک نفر؟ کی؟ بیا میبینی برای تو عجایب سورپریز میشود. شام میبینیم تا بازدید. تمام. استاد احمد مرو نجات دادن چی خیلی درون شکست. با خدای وای اگر استاد احمد نمی آمد چی میشد؟ خدا نگاه دارد. حاضر دیرکتور آمده دهانو بینی تو رو میشکند. اما من این خیل شدنش رو میخواستم ها. تشکر که مرا در آنجا تنها نگذاشتی. هیچ گم نه حالتت خوبتر شد؟ خوبم. بین رویت سیاه شده است. باز هست؟ نه تشکر با تو. نمیارزد. برو بین دختر رو از آتش برآوردم گفته واهمه دارد. ما در چی خیالی ما؟ این بچه باشه در چی خیال؟ آرتیر این کار را کی کرد؟ از شما میپرسم جواب دهید. کنی بگوید کی در سینف را محکم کرد و کی آنجا را آتش زد؟ از شما میپرسم با سوالم جواب دهید. زبانتان را خوردید مگر؟ خیلی فهمیدیم که درس خواندن نخواستید و کلید را پنهان کردید. گپ زنید. خیلی فهمیدیم صنف را برای چی آتش زدید؟ شما میدانید که چی کار کردید؟ این دانشگاه را آیا شما میدانید که با چی قدر پول ساختن؟ میدانید یا نه؟ گوش کنید یا به سوال من جواب میدهید یا پدر و مادرانتان را فریاد کرده همه‌تان را از این دانشگاه دفع میکنم. سبحان در این مکتب تنها تو با استیپندیا میخونی همین خیلی نه؟ هم با عقل هستی هم رازگو.
دروغگو نیستی، ذکی هستی، با تربیه هستی. همه خیلی نه؟ اکنون به من جواب بده. کدام آدم این کار را کرد؟ ببین چه خیلی خبرکشی میکند. از برای تو شده ما را از مکتب خارج میکنند. من نمیدونم استاد. سبحان دوباره از تو میپرسم مثل آنها نشو. کدام طلبه این کار را کرد؟ گفتم که من نمیدونم. ها نمیدونی همین خیلی روی تام سیاه. زود از اتاقی من برای زود باشه. اما فراموش نکنید که من اون نفر این کار را کرده است حتما پیدا میکنم و جزایش را میدهم. بعد حالی او را میبینم. استاد احمد تو هم سینوت رو صاحبی کن. دیگر این خیلی نمیشود. طلبه های تماما تربیه ندارن. امروز با این حادثه ای که رخ داد تو هم گناهگار هستی. حیات طلبه ها را نجات دادیم. چی ها میگوید این دیوانه؟ مونده نباشه. با شما چی شده است؟ با مثل که کمال شما را زیر کرده باشه. سیپسیوی اکا خبر نداری سوختار شد. سوختار شد؟ در کجا شد؟ در این دانشگاه. کدام موقع پدری کار کرده؟ عجبا. اینها چند پولی هم؟ برای شما 5 سوم. بده. خیر برای کار. مایلش رحمت خطون احتیاط کنید. آقای شوکت دیرکتر چای و خودک درخواست کرد. فهمیدم از من میبرم. سبحان بگیر. باری وضع خوبیه که کردی. به مکافاتت نمیمونی. از این به بعد خاموش باش. خدا داده است. بگیر. بگیر شرم ندار. حقیقی است خودمون چون نمیکنیم که. بیا رفتیم. میدونی چی؟ من خبرکش نیستم. برای همین نگفتم. تو پولدار هستی اما با این آدمگری رو خریده نمیشه. شرمنده. رفته در المپیاد اشتراک کرده این پول رو یابد. پارا نمیگرفته است. رفتیم. مایلش همش قبول استاد احمد. اما یک چیز رو نفهمیدم. شما وای در رو چه خلق شده؟ در حقیقت من با موی قپک چه خلق شدم؟ نمیدونم استاد. وقتی کودکان را در آن حالت دیدم هوشم از سرم پرید. چه خلق کردم خودم هم نمیدانم استاد. باشد استاد احمد. از شما یک خواهش دارم. التماس دیگر به درس ها دیر نآیید. امروز اگر در وقتش درس می آمدید چنین واقعی رخ نمیداد. کمی خودتان فکر کنید. با صاحب این دانشگاه من چی میگویم؟ چی جواب میدهم؟ از جای بی خودم مجبورم ضرریان صنف رو پرداخت کنم. مایلش استاد میتوانی روی. روز بخیر استاد. محترم دیرکتر سلام علیکم. شنیدم در مکتب سوختار شده است. بسیار غمگین شدم. خدا نگه دارد. من آشخانه رو خریدم. شوکت هستم. برای شما چای خدا آوردم. مایلش مانو رو. ها مایلش با اشتهایتون.
мо да ягон хизмат неста ака? Не, раҳмат, метавонӣ равӣ. Пул наметенохӣ, ошно шава. Майли. дугона ба фикри ту кӣ оташ зад? ман аз як кас гумон дорам вале абла шумо кай бо ақл мешавед? чӣ гап аст бо ниқоб духтарҳоро метарсонед? кай одам мешавед шумо писарам? устод шӯхӣ кардем. чӣ хел синф ҳастед шумо? чӣ хел ман роҳбари синфи шумо шудам худам ҳам намедонам. аз ҳама синфи бемаънитарин мактабро оташ мезанед, аз дарс мегурезед, ба бозӣ гурехта меравед. шумо кори дигар надоред магар? кифоя аст. ман медонам чӣ гуна бо шумо рафтор кунам. парво накунед, ман шуморо ба роҳ медаронам. зуд ба синф равед. зуд. зиёдтокат фаҳмидед нобакоро. хонум мелис, аҳмад, бо ту бояд таъҷилан вохӯрам. гапи муҳиме дорам. дар кадом мавзӯъ? вохӯрем мегӯям. бисёр масъалаи ҳаётӣ аст. шуд тамом. тамом, ман мебароям. левенти бешараф, маро дар ин кори махфӣ танҳо гузошта рафтия? ҳоло мебинем, ман худам коромро мекунам. او قدر توفه قیمت نیست سلا، اما 2 ماشین دادم میره خریدم. سلام. السلام جون، نغزی سازی. منتظرت نکردم. من تو رو همیشه انتظار میشم سلا. مرحمت چینه. اینقدر خنده های زیبا داری. یعنی این خنده های زیبا رو همیشه دیدن میخواهم. وای گفتنیم عجبا میگویم حاضر در این طرف خانه وای کنم، یعنی وای میکنیم سلین. چی کنیم لوین؟ من نفهمیدم. وای آخر جونم نمیفهمی تو؟ یعنی آن خنده ها رو در برم دیدن میخوام. گفته بودم کو برای آن که ما باید با هم وای شویم. برای وای شما درباره وای رو وای کردن چی فکر دارید؟ کنی گپ زنید؟ ما باید چی رو چی کنیم؟ لوین تو چی ها میگویی؟ من نمیفهمم. دختر چی با تو گپ نمیفهمی؟ چرا چقدر دیگر با تو فهمانم؟ آخر روزها هفته ها زیر رو با تو گفتن میخوام. دیگر طاقت ندارم سلو. دختر قصه دو طرف میشه کم تا یوردم. لوین کمی به خود اوی همه به ما نگاه دارد. نه جانم به خود نمیایم، با تو میایم. چی نگاه دارن؟ در نظر به زانو میزنم. چیزی که در دل دارم میگویم. به همه دنیا نشان میدم که من میتوانم. لوین جانم کمی به خود بیا، همه به ما نگاه دارد. من خودم را آماده کرده شدم. مرا خلل نرسون سله جان، لطفا خواهش میکنم. واجه همه چیزی که میخوام با تو همش رو میگویم. لوین تو شیرینه رو ایزون نکش. چی گپی دار رو پرو با سلین گپ بزن. توکلت بر خدا. سلین جان بس دیگه این قدر راز نیاز در دل پنهان کرده نمیتونم. گریزید گاز سوخته ایستاده است. اینجا رو ترک کنید. گاز سوخته ایستاده است. لوین خیز سلا در جای چین نمیخیزم. باید همه گپام رو با تو گویم سلین جان. لوین خیز از اینجا گریزید که اینجا میکفد. بله درست میگویی. کمتر پس اینجا رو با سخنهایم میکفانم. لوین خیز از جایت گاز سوخته ایستاده است. سلین اگر مورن یک جای میبینیم با سخنهای من گوش کنید در جای چین. مایلش تو در اینجا ایست، من میروم. آفرین اینجا شی. میگویم بسیار میخواستم که با تو بگویم که سلین جان. برادر چشمانت رو شو میمیری برادر. با من خاندار میشوی سلا. خاموش حالا چیزی نگو. به انگشتت میاندازم. دختر پر بشیده شالا در دست نمیدروی سلا. تو چی کار کرده ایستودی؟ سلا سلین با تو چی شد؟ نه سلین استاد تو با کجا رفتی سلین؟ خدایا توبه این مرد اونمو چی؟ کمی بعد تو رو با خواهرت شناس میکنم دامولا.
خودم بسیار دوست می‌دارم که برادر و خواهر باشیم. شاید با دوستداری خواهرت حافظت برگردد. میلیس خانم چی گفتنی بوده؟ من خواطر شدم. حاضر تو رو به جایی میبرم که همش را در آنجا میفهمی. اما تو رفتن چیزی نپرس میلش. رفتیم با ماشینی من میرویم. سازی اونال؟ ابله دیوانه تلخم رو کفاندی. من به تو نگفته بودم که دیگر تو رو دیدن نمیخوام. من این زمان با تو در اینجا تماما تصادفاً با خودم سردارم. من از پس شما هستم. شما اینجا چیکار میکنید؟ اما مردک از پس کی هستید؟ بیتول از پسی بیتول هستم. وای آدم دیوانه شده است. در نزن و زانو زده چشمانش رو پوشیده ایستاده است. خواسته است که تکلیف خانه دار شوی کند. بسیار رومانتیکی. خیلی رومانتیکی زورا جان. کمتری دیگر مونده بود که میترکیدیم. این بیتول نیست مگر؟ بله بیتول. بیتول جان چقدر تصادفی خوب. اینجا چی کار میکنی جانم؟ سلام سلین. سلام بیتول جان چی خیلی هستی؟ تشکر خوبم. کسی رو انتظاری؟ میلیس رو انتظار هستم. به من گفتنی مهمی داشته است. هم با یک نفر می آمد است. خلاصه من هم درست نفهمیدم. میلیس؟ بله. یا خدای توبه. این خیلی باشد ما هم همینجا هستیم. باز میبینیم نقصمونی. رحمت. لوینت در مهمترین عملیات حیاتم مرا تنها گذاشته رفتی. چی کارت کنم؟ با تو چی کار کردنم را میدانم. سردارم برای تو خبری بد دارم. با خانم سیلین تکلیف خانه‌داری نکردم. یعنی کردم ولی با دیگر کس. با دو اولی که دیگرم رفت. چون که تو بی‌حق هستی. بی‌حق هستی. گوش کن تو خانه دار میشه با من چی فایده؟ خطا نکنید. همه چشمانش رو خوب گشاید. پرابلم نمیخواهم. بدون فرمان من کسی کاری نکند. فهمیدید؟ خانم میلیس ما به کجا میرویم؟ کم مونده است. صبر کنید. همه چیز رو میفهمید. چه خیلی آدمان شعرهایشان رو بید. این کلتکلاس نیست مگر؟ چه خیلی کلتکلاس که هم متکر. این کلتکلاس است. اما شیشینه. این پولیس از کجا پیدا شدن؟ با کوم گریزید. سیلین لبای جانم میگویم میلیس ناومده خودمون خیزیم. باز حاضر عصبی میشوم. مالش چه خیلی که خوبی. رفتیم میرویم. با بیتل خیر و خوش کنیم. بیتل جان ما میرویم. ناراحت نشو. مالش تا بازدید نقص مانید. تا دیدار. چی شد؟ دامولا نقابتان رو افتاندید. در حقیقت نقابم افتاده است. در مکتب کودک‌ها برای ترساندن دختران نقاب کشیده ترساندند. در جیبم مانده است. دهید. کیست آنجا؟ یزنم اینجاست. بسرت کش. چی؟ دیوانه شدید مگر؟ چی کار میکنید؟ ای خدای بزرگ. زاغیسیا خدایا توبه. دیوانه شده سردارم. باز از کجا زاغیسیا پیدا شده؟ چی ها میگوی احمق؟ ببین انا زاغیسیا در آنجاست. چی گپ است اینجا؟ ای خدای بزرگ. شما اون آدم نقابدار زاغیسیا میگوید؟ وای آدم یگان دوست عادی است. یعنی هر نفری که نقابیسیا میپوشد اون رو زاغیسیا میگوید. زاغیسیا همون کلتکلاس بود. کلتکلاس مرد. رفتیم گور و چوبش کردیم.
دیگه کسی را بینی یزدش میگو سردار؟ دیوانه تو چه ها میگویی؟ از ماشی فرا آنها را دار. آخر سردار همی خانم ملک در نزد زاخیسی‌ها چیکار میکنه؟ دومونو گریزید احمد گریز دستم را سر بیه داخل. رنگی بیعقل از پیش شما بدویم دیگه. سلام خانم ملک. ای یا خدایا مگر او را دستگیر کردن. زاخیسی‌ها ایست. یاسنا کجا رفت یادم؟ سردارم زاخیسی‌ها در تاریکی ناپدید میشود. زهرا چیزی که من دیدم تو هم دیدی؟ تو هم او را دیدی؟ سردارم شما چی دیدید از برای خدا؟ یک آدم نقابدار در تاریکی گم شد. یقل دیوانه زاخیسی‌ها بود. او زاخیسی‌ها بود. در نزد میلیس دیدم او را. میلیس گفتید؟ بله در نزد میلیس بود. انا آمد از خودش پرس. تو چی خیلی آدم هستی ها؟ تو چی ها میگویی؟ این کار رو دیده و دانسته میکنی ها؟ اینجا آمدنی مرا دانسته و اینجا شخص نقاب پوشیده رو دعوت کردی تا اینکه من ببینم و ذوق سیاه گمان کنم. تو چقدر انسانی پس هستی ها؟ حالا هم با من بازی کردنت رو دوام داده ایستادی. تو در حقیقت دیوانه هستی. بیماری روحی هستی. تو رو به دیوانه خانه بردن در کار. یک لحظه بیتون رو تو به اینجا دعوت کردی ها؟ میفهمم که تو به من نفرت داری، اما تو از آن دختر بیچاره چی میخواهی ها؟ چرا تو با حیثیتی او بازی میکنی میلیس؟ دیوانه، بیماری روحی، شیطان. زهرا درست میگوید. تو خیلی آدمی بد بوده ای. افسوس. سلنجا نیست تو با کجا میروی عزیزم؟ ای خانم ملیس به خدای کاری کردگی از چارچوبای آدمگری بیرونه. همین سردار ما دلزده نکردی. این آدم خودش آدمی عصبی ای. این کاری خوب نبود. میلیس درست گفت. چیز یزنا جان، من کمی شوخی کنم گفتم. تو چه خیلی انسان هستی؟ همین خیلی شوخی می شود؟ من به زهرا لوین می رویم راه گرد. یه بیا بریم به خدا که اونال همین کودک بودی دل ما گرفته. هم مرده کارهای کریمینالی موندن. اوف یا خدایا کمتر موند که دستگیر می شدم. کی زنگ بزند؟ شد. ولی این یزنم اینجا چی کار داشت؟ بیتول رو تعقیب کرده باشه؟ بله برای به دو ملازیا دسترسی پیدا کردن او رو تعقیب دارن. احمد رو از دست دادن نمیخواهم. چه گپ است خانم میلیس؟ آی همین مرا به اونجا آورده تا که یزده دیوانه‌تان مرا دستگیر کنند؟ نه این خیلی نیست. در اصل ما نشسته گپ میزدیم. چی گپ میزدیم؟ خدای توبه زاغ سیاه کی است؟ چرا از پسرم زاغ سیاه گفته میدویدن؟ هر جا باشد شما رو به زاغ سیاه مانند کردن. یک کفایه هسته. چرا همه با کسی مانند میکنند مرا؟ میل شما مانند کردید. من به این آدم ها چی کار کرده باشم؟ ولی آدمی نقابدار به کی مانند شده میتواند؟ من هم نفهمیدم. میرویم. چرا آمدنم را هم نمیدانم. کمی مون که میمردیم. این چه مکتب است؟ همه دیوانه است. روی روز اوتش زدن صنف رو. خوب که صدقه دادیم. خدا نگهبانت باشد. اینان همین خیل. هرچی استاد دین ما رو نجات داد. استاد دین؟ یعنی استاد احمد دین و اخلاق درس میدهد. استاد احمد استاد دین بوده است. پگاه به مکتب رفته با او تشکر باید گویم. البته. زهرا
چی شد؟ چی شده باشد؟ چیزی نیست. دخترم چه خیلی چیزی نیست. چرا گریه میکنی؟ دخترم جواب ده، چرا گریه داری؟ ملیز بابا جان حالا با من بازی میکنن. میدانی مرا چی کار کرد؟ چی کار کرد؟ یک شخص رو مثل زاغی سیاه به سرش نقاب پوشانی در روبریم آورد. چی؟ حیران میشوی زاغ سیاه، دامولا سیاه، کلتکیلس پلتکیلس. در اینجا چی کار میکنن؟ خدایا توبه. تو در اینجا چی کار میکنی؟ اکا کلتکیلس رو دیدم، او زنده است. چی خیلی کلتکیلس رو دیدی؟ درو مرا جر زده سردار؟ نه من به تو نگفته بودم که جستجوی کلتکیلس رو بس کن. اما سردارم من تو را آگاه کرده بودم اما تو مرا گوش نکردی. شهادت نامه و سلاحت را در اینجا گذار و برآمده رو. خودت را توبت کن. زود برا. داشا. علیکم سلام هجری. استاد بخشش که ناراحت میکنم ولی یک سوال دارم. این ماشین تو است؟ از شما استاد هر روز با این به مکتب رفته میآیید؟ مکتب؟ آها مکتب استاد. حتی طلبه هایتون بسیار بچه های نغز ماشاءالله با ادب هستند. طلبه؟ تو چی ها میگویی هجری؟ طلبه های شما استاد. حتی من سراغ خانه تان را از آنها گرفتم استاد. خانه؟ بله استاد خانه. در کجا؟ من استاد. هجری تو چی ها میگویی پسرم؟ من در خانه خودم نیستم. استاد در آن خانه پیش از مردنتان زندگی میکرده. تو چی ها میگویی پسرم؟ پیش از مردنم؟ استاد شما مرده بودید. هجری مگر من مثل مرده ها هستم؟ نه استاد من هم همین خیل میگویم ولی کسی مرا باور نمیکند. مرا دیوانه میگویم استاد. چرا مرا مرده میحسابند پسرم؟ استاد شما مرده بودید. حتی نماز جنازه اتان رو خواندیم. تمام بینمازهای محله هم اشتراک کردند. مثل دیوانه ها گپ نزن. مرا دیوانه نکن. شما آدمی زنده را چرا نماز جنازه خواندید؟ دیوانه اید مگر؟ استاد ولی مرده بودید. استاد میدان جماعت امر معروف شما رو بسیار یاد کرده است. گرچند در مکتب و طلبه ها درس دین میدهید تربیه میکنید این هم خوب است ماشاءالله. هجری کدام معلمی درس دین؟ تو چه ها میگویی پسرم؟ من استادم؟ من مولای مسجد نیستم مگر؟ در مکتب هم درس میدهید؟ نه تو مرا به کسی مانند کرده استاده. استغفرالله این خیلی میشود استاد. نه در اینجا گپی هست. شاید تو هجری که من میشناسم نیستی، دیگر کسی.
استاد جانی من هیجری هم هیجری نزدیک بینید خواهی دست رسانید. نه تو از آن سوال هایت پرس، من خودم میفهمم هیجری هستی یا نیستی. استاد سوالی نو دارم، سرم رو گران کرده از به خدا. پسرم من سوال هایت رو یاد کردم، تو سوال ده، من کی بودنت رو میفهمم. پرس کنی؟ سوال های 2017 یا 18 کدامش رو کی میخوای؟ مایلش استاد میپرسم. گوشتی کلتکیلس رو خوردن جایز است استاد؟ هیجری کفته همین سوال رو یافتی؟ تمام معلوم شد که هیجری هستی. بله استاد هیجری هستم. رحمت استاد. چی؟ استاد سوال 2018 من تو را چند بار آگاه کرده بودم ها؟ جواب ده. چند بار آگاه کرده بودم؟ میلیس چرا تو با زهرا دشمنی میکنی ها؟ و از تو چیز قرضدار است مگر؟ میلیس چی گپ است دخترم؟ میلیس به سوال بابایت جواب ده میگویم. گپ زن. استاد آدمی که حفیظش را از دست داده است گناه کند و توبه نکند چی حکم دارد؟ چی؟ جایز است یا نه؟ هیچری این چه خیلی سوال است پسرم، یگان سوال درست بده. استاد سرم رو گران کرد تا سحر خوب نرفتم. نویس هیچری. آدمی که حافظش را از دست داده است حکمی توبه کردن را ندارد، چون که حافظش در جایش نیست، یعنی گناهی که کند به یاد ندارد، از این رو میتواند توبه نکند. استاد در اون دنیا کارهای کردم اون رو پیش رویمون نمیارن مگر؟ من هم همین رو گفته ایستادم. آدمی به حافظه در آنجا برای خود یک دلیلی سبوک‌کنی دارد، چون که برای توبه کردنت اول گناه را باید دانی. فهمو؟ کاری را که نمیدانی مگر گناه است چه توبه میکنی هیچی؟ یعنی آخرش چی است؟ هیچی. در آخر اگر حافظت رود و آید هم گناه نمیکنی، دقت میکنی که گناه نکنی. استاد خدا از شما راضی باشد. با خدا سرم آرام شد. از هممون خدا راضی باشد. زنده باشی استاد. شب بخیر. شب بخیر. هیجری درست میگوید مگر؟ این خانه من است؟ عجایب. یا اینکه شوکت کرایه گرفته است و با او یک جای نیست؟ نه، من چرا با شوکت می ایستادم؟ خیر، زهرا کجاست؟ من چرا از زهرا جدا شدم؟ همش از پشتی تو شد زهرا. مرا از اویلم جدا کردی.
از همه چیز جدا کردی. مرا از زندگی جدا کردی. این رسم را ببین چی اندام است ها؟ خدایا توبه. شوکت کجاست؟ شوکت این رو اینجا گذاشته باشه. دیوانه. خوب و اما من چرا ریشم با گرفتم؟ با ریش زیبا بودم یا اینکه من حافظم رو از دست دادم؟ زهرا مرا با ریش میپیسندد. تو چی کار کرده ایستاده کالتکه را؟ چرا ریشت را تراشیدی ها؟ اوف ای چیز را به یاد ندارم. خدایا این سله و جمعه من کجا باشم؟ یا خدایا نه زیبایم. بریش چرا نپیسندد مرا؟ بد نیستم، زیبایم. زهرا رو بسیار یاد کردم. خیلی شد او رو ندیدم. بار آخر کی او رو دیدم؟ اوف یا خدایا به یاد ندارم. به خدای کلتکیله است. در حیاتم یگان زن به من چون این تأثیر نرسد. کلاس مرا دوست می‌دارد. مردی که تو او را دوست می‌داشتی
ба ман ошиқ мешавад.